ما همیشه حوصله نداریم که بشیم 12 قسمت انیمه ببینیم، دوست داریم یک ساعت کار جمع شه و لذت ببریم. پس باید بهتر انیمه سینمایی رو دید که وقتمون رو حروم نکنیم، عشق کنیم و پفکامون رو با لذت بخوریم. پس همیشه این ویدیو لایک کنیم و کامنت سابسکرایب کنیم، چون قراره یه سری انیمه سینمایی بهتون معرفی بکنن که قشنگ هستن، ارزش دیدن دارن و حتی اگه دیدی ارزش این که ریواچ کنی و دوباره ببینی رو دارن. اول انیمه که میخوام معرفی کنم انیمه لوک بک هستش، یعنی به عقب برگرد. اگه درست فهمیده باشم معنیشو، داستان راجع دختر هستش که مانگا میکشه توی دبستان، تاکید کن دبستان نه دبیرستان، و یه سری روزنامه‌های مانگایی هستش که هر هفته میکشه و مدرسه میده و از خودش خیلی راضیه و کارش به نظر خودش درسته و قصد نداره مانگا رو به صورت جدی ادامه بده واسه کشیدن. حالا این وسط دانش آموز هستش که به هیچ وجه نمیاد مدرسه ولی دوست داره مانگا بکشه و همین تو مانگا هفتگی روزنامه‌ها شرکت میکنه و یه قسمت از مانگا رو میگیره. دختر میگه که چی این میخواد بزن، این نمیتونه آماد کنه اینا. ولی اولین مانگایی که میبینه ازش میبینه چه طرحهایی کشیده و به شدت اونجا حسودیش گل میکنه و یه دانش آموز دفعه میزنه بهش میگه طرحهای این یارو از تو بهتره. اونجا میشه که دختر خیلی جدی میشه، میره مغازه سه کتاب میخره، مثلا نقاشیشو بهتر بکنه و بهتر مانگا بشه. داستان اینطوری درباره زندگی مانگا هستش و توجه داشته باشی کیفیت ساخته این اثر زیاد تعریفی نداره، فقط فضا سازی خفنی داره. چون نگاه که مثلا دقیقه 10 و 10 ثانیه میبینی مثلا دستش چطور کشیده شده، زیاد کیف آنچنانی نداره، به کیفش آنچنان دل نبندی ولی فضا سازی خیلی خوبه داره. داستانش جوریه که مفهومیه، یعنی واسه افرادی که تو ذهنش مشکل دارن و نمیتونن قدم به جلو بذارن داره بهش یه سری مفهوم‌هایی میرسونه. کلا فقط به خاطر این انیمه من این ویدیو رو میگم چون واقعا خیلی خوش آمد ازش. انیمه بعدی انیمه صدای خاموش هستش که حتما خیلیاتون تو شبکه جیم جونیور دیدینش یا اصلا نمیشناسید چون تازه انیمه میبینین، ولی حتما نگاش کنید. داستان راجع پسر بچه هستش که تو مدرسه یه دختر کر رو میبینن و عزت میکنن و این عزت ها خیلی مداوم هستش و همیشه عزت میشه دختره. ولی یه روز به اشتباه پسر سمک از گوش دختر کر میکشه، گوش دختر بجاست میبینه و خونروزی میکنه. اونجا میشه که یه سری عذاب وجدان به پسر وارد میشه، بزرگ میشه، افسرده میشه، دیگه با دوستاش رفیق نیست و مشکلات اجتماعی تو این ویدیو نمایش داده میشه و حالا دیگه ادامهش با خودت ببین. من بیشتر از این داستان اسپویل نمیکنم اگه ندیدین. انیمه سومی که میخوام معرفی کنم قبلا توی یکی از ویدیو معرفیش کردم ولی خیلی قشنگه، خدا بعد تو این ویدیو باشه. داستان راجع پسر و یه دختری هست که رو ویلچر میشینن. پسر دنبال کار هستش که یک روز مادر بزرگه این پسره رو میبینه و بهش پیشنهاد کار میده و میره خونه‌شون کار کنه که یه دفعه یه دختر یعنی نوه‌اش فرجه یه جورایی رو ویلچر میشینه. جانشان عاشقانه است دیگه، معلومه چی میشه دیگه. پسر سالم با یه دختر ویلچری میریزه رو هم. ته سرش همینه. انیمه چهارم به شدت از شبکه پویا پخش شده و من بچگی دیدم و به شدت آدم افسرده میکنه. به شدت داستان راجع یک برادر بزرگ هست که یه خواهر کوچیک داره و توی جنگ جهانی دوم هستن. حالا پدر مادرش رو از دست میدن، توی یه مکان پناهگاه قدیمی زندگی میکنن و اونجا با فقر زندگی میکنن که مثلا غذا ندارن بخورن. بعد بزرگی خیلی سخت کار میکنه که بتونه واسه خواهر کوچیکش غذا پیدا کنه. افسرده‌ت میکنه. نبین اگه دوست داری افسرده بشی و شب با چشمان گریه بخوابی حتما تماشا کن. بچه انیمه سینما خیلی قشنگی هستن، به طور مثال شهر اشباح هستش، مونونوکه هستش. حتما این انیمه نگاه کنین. انیمه سینمایی زیادی وجود نداره، بیشترش مثلا اقتباس از سریال های انیمه هستش به طور مثال کونوسوبا، گینتاما، نمیدونم وان پیس ایناست. همین دیگه. شب خوشی. یه ادیت 10 ثانیه هم بذارید.